अफगान तालिबान की दहशतगर्दों की पुष्पनाही और वॉर इकॉनमी के खिलाफ अफगान रहनुमा भी खुलकर सामने आ गए। अफगान सियासतदान अहमद मसूद ने अफगान तालिबान की ज़ेर सरपरस्ती दहशतगर्दों के अड्डों को बेनकाब कर दिया। रोज در افغانستان اتفاق میفته نتیجه مستقیم عمل خود طالب است. امو قسمی که سبب جنگ و حمله امریکا شدن با پناه دادن القاعده و پناه دادن اسامه بن لادن و غیره، سبب یک ظلم و یک بدبختی شده. امروز هم آنچه اتفاق میفته مقصر اصلی طالب است که زمینه حضور نه تنها TTP و تحریک طالبای پاکستان بلکه 20 چند گروه امو قسمی که سبب جنگ و حمله امریکا شدن با پناه دادن القاعده و پناه دادن اسامه بن لادن و غیره، سبب یک ظلم و یک بدبختی شده. امروز هم آنچه اتفاق میفته مقصر اصلی طالب است که زمینه حضور نه تنها TTP و تحریک طالبای پاکستان بلکه 20 چند گروه